سلام بچه ها، خوبین؟ خوش اومدین به ویدیوی جدید من. موضوع امروز ویدیو رو راستشو بخوای از کامنت یکی از بچه ها زیر ویدیوی قبلیم گرفتم. یکی زیر ویدیوم برام نوشته بود که اگه برمیگشتی به عقب همین شغلی که الان در آمریکا داری رو در ایران می‌داشتی با یه درآمد معقول و یه زندگی متوسط رو به خوب، باز هم فکر می‌کردی که مهاجرت بهترین تصمیمی بود که گرفتی، یا اینکه میزان موفقیت یک مهاجر در کشور مقصد چقدر تاثیرگذار از راضی بودن یا ناراضی بودن اون فرد از اینکه مهاجرت کرده. خلاصه این کامنت رو که دیدم باعث شد یه ذره فکر کنم و بخوام بیام که راجبش یه ویدیو بسازم، ولی دوست دارم ویدیومو بیشتر راجب این بسازم که اوکی اگه برگردیم به 12 سال قبل 13 سال قبل، با توجه به تجربه زندگیم تمام این سالها تا الان، آیا اگه برمیگشتم بازم همین تصمیم اومدن رو میگرفتم یا نه؟ حالا قبل از اینکه بخوام جواب این سوالو بدم، یه سری اطلاعات بگم راجع به خودم. اینکه کلا حالا اگه ویدیوهای قبلیمو ندیدین، من از سال 2013 به آمریکا مهاجرت کردم. لیسانس و فوقمو گرفته بودم، برش PhD اپلای کردم. رشته تحصیلی من مهندسی عمرانه و آره دیگه، خلاصه اینجوری بود. یعنی در واقع فوق لیسانسمو تموم کرده بودم و تصمیم گرفتم که بیام اینجا. حالا تو ویدیو قبلی میگم که این یه جورایی تلنگل آخر تصمیم گیریم برای اومدن این بود که یه گروه دوستی داشتیم که 2 نفرشون گرین کارت برنده شده بودن و داشتن میرفتن و این گروهمون انقدر هم نزدیک بود و اینا، یه جورایی تلنگل آخر میخوام بهش بگم بود و اون باعث شد که تصمیم نهایی رو بگیریم، ولی قطعا اون تنها دلیل اومدنم نبوده. و حالا میخوام تو قسمت بعدی بگم که حالا دلایلم برای رفتن، دلایلم برای مهاجرت چی بود. حالا بذارید یه ذره راجع به داستان زندگی من بهتون بگم. من حالا توی دوره آخرای جنگ ایران و عراق به دنیا آمدم و دوره مدرسه و اینامو تو همون دورانهای بعد جنگ و چه میدونم دوران کمبود همه چی داشتیم. چه میدونم یادم کوپون و اینا یه چیزایی ازش یادمه بود. حالا شما اگه جوان‌ترین شاید اینا رو اصلا یادتون نباشه، ولی آره اون دوران بود و اون شروع مثلا چه میدونم من مدرسه رفتنم و دبستان رفتنم و اینا تو اون دوره بود. بعد این دوران اگه که یادتون باشه تو ویدیو قبلیم گفتم من یه 3 سالی با خانواده‌ام مهاجرت کردیم به خاطر کار پدرم لندن و یه 3 سال اونجا بودم و قطعا اونجا خب با زبان انگلیسی آشنا شدم و دیگه کامل میتونستم حرف بزنم و اینا، تا ما برگشتیم دوره بگم شروع دبیرستان من میشد. بعد اون موقع فکر کنم دوره خاتمی بود، آره، و یا همون اوایلش بود یا یه وسطاش بود و اینا، دقیق یادم نیست. بعد بالاخره یه دوره‌ای بود که یه ذره آزادی‌های سیاسی داده شد، یه ذره روی چیزای اقتصادی کار شده بود، یه ذره شرایط کشور از اون دوران بعد جنگ بهتر بود دیگه. من تو اون دوره مدرسه رفتم و بعدم دانشگاه قبول شدم، لیسانس. فکر می‌کنم تقریباً هم اواخر دوره خاتمی بود، شاید 1-2 سالی بود فقط. بعد دیگه دوره احمدی نژاد شروع شد. من اون موقع دانشگاه بودم، من دانشگاه امیرکبیرم بودم و حالا کلا نمیخوام این ویدیو رو میخوام واقعا دلایل شخصی خودم رو بگم و آنست باشه، ولی یه ذرم حالا سیاست تنیده است تو زندگی هر آدمی که کلا تو خاورمیانه اومده زندگی کرده و برای ایرانی که چه بسا بیشتر. حالا دیگه خلاصه تو دوره دانشجویی من احمدی نژاد دوره رئیس جمهوری اولش بود و یه ذره چیزها شروع شده بود به تغییر کردن و اینا.
حالا یه ذره چه می‌دونم رو آزادی‌های سیاسی اینا چیز بود، حالا آزادی که نمیشه بهش گفت، ولی کلاً یه سری تاثیرایی داشت تو دوره دانشجویی من. و وقتی ولی بازم بگم حالا من چه می‌دونم لیسانسم دانشگاه امیرکبیر بودم، فوقم تهران، ولی کلاً اگه حالا خودتون احتمالاً میدونی ولی کلاً مثلا دانشگاه تهران و شریف و امیرکبیر و اینا بچه‌های لیسانسش یا دیگه نهایتاً فوق لیسانسش تقریباً اکثراً میرفتن خارج، یعنی اصلا کاملاً نرم بود. ولی من اون موقع همچین تصمیمی نداشتم، با وجودی که بیرون هم زندگی کرده بودم. یعنی مثلا خیلی از دوستان من بودن که اصلا از همون تو لیسانس میگفتن ما میخوایم بریم، من به اون راستشو بخوای حقیقتاً فکر نمی‌کردم و هنوز به نظرم شرایطم خوب بود و راضی بودم، درسمو تموم کرده بودم. بعد از اینکه لیسانسمو تموم کردم رفتم فوق بخونم دانشگاه تهران و فکر میکنم نه هنوز اون موقع نبود، هنوز فکر میکنم وسطای یا آخرای فوق لیسانسم بود که همین ماجراهای قسمت دوم ریاست جمهوری احمدی نژاد شروع شد، همون قضیه های جنبش سبز و اینا دیگه اون موقع بود و اینا. بالاخره اون یه آنستیبل بودن شرایط یه ذره یه حس ناامنی و اینایی به من داد و کلا دوست که نداشتم و اون گذشت و حالا من هنوز فوقم رو تموم نکرده بودمم. چیز بود یه دوره کارآموزی طور، یعنی کار بود در واقع، ولی مثلا حین تحصیلم بود، یه 6 ماهی هم رفته بودم سر کار تو همون زمینه رشتم هم بود و اینا. حالا چیزا کار میکنه، حالا ما شرکت کار عمرانی اونم نه در حد مثلا پروژه‌های بزرگ چه میدونم تو صنعت نفت و توی چیزای زیرساختی نبود، شرکت عادی مهندسی بود، ساختمانسازی اینا. ولی حتی همون دوره هم یه جورایی مثلا حتی کارهای مثلا ساده عمرانی و اینا شرکت‌های خصوصی خیلی نمیتونستن دستشون بگیرن، یعنی اگه تلاش هم میکردن خیلی باید ربط و اینا داشتی به جاهای مختلف که بتونی کار بگیری. یعنی یه سری محدودیت‌ها رو همون موقع تو همون دوران اولیه کارم هم داشتم حس میکردم که وجود داره. آره این یه چیز بود. بعدم تو همین زمان بود که فکر کنم یه جامپی توی قیمت دلار تو همون دوره احمدی نژاد، بعد از اینکه تحریما و اینا در واقع شروع آوردن تحریما بود شروع شد و یادم قشنگ یه بار دلار قشنگ 2 برابر شد و منم تازه حالا همین نمیگم درآمدی داشتم ولی حالا بالاخره این کاره یه پولی بهم میداد. دیدم که اوکی تو یعنی مثلا میتونی شب بخوابی صبح پاشی مثلا درآمدت یه چیزی باشه ولی مثلا با یه سری تصمیمات دولت و کشورت مثلا یهو تو درآمد نصف شه. خیلی چیز بود برام که مثلا و تو هیچ تأثیری توش نداشته باشی در واقع. این خلاصه یه ذره تأثیر گذاشت رو من دیگه. یه ذره چیز شدم که مثلا اوکی مثلا اینجا به نظر نمیاد که شرایط مطلوبه و همین تو این دوره این جامپی هم بود که واقعا یه ذرم حالا قبل از اینکه حتی تاثیر این هزینه ها تو زندگی ها وارد شه و اصلا بالاخره حالا یه بگو چیزای وارداتی مثلا میتونست تاثیرگذار باشه دلار روش، ولی همه چی یهو جابجا شد و مردمم خیلی به هم دیگه رحم نمیکردن اون موقع و نمیدونم یه جوری جدایی احساس کردم حتی از جامعه و محیط اطراف هم داشتم و این باعث شد که یه جورایی مثلا تو پس ذهنم این مهاجرت و اینا بیاد. حالا همون موقع هم بود که دوستای نزدیک دانشگاهیم 2-3 تاشون شروع کردن به اپلای و رفتن و یه سریشون هم رفته بودن. خلاصه دیگه با شنیدن این که هی کم کم یه سریا دارن میرن و اینا و بعد این دوستمونم که دیگه رفت ما شروع کردیم چیز کردن که اوکی حالا بذار ما مثلا این چیزو تجربه کنیم، ولی بالاخره دوستمون داره میره دیگه. حالا یهو 2-3-4 نفر بودیم گفتیم که ما شروع کنیم اپلای و اینا. دیگه خلاصه شروعش این مدلی بود، ولی
حالا نه هنوز شرایط کشور جور خاصی بود که بگم مثلا اینجوری بود که مثلا گفتم نه من مرده و مونده باید برم، نه این نبود. شرایط اقتصادی یه تکونی خورده بود ولی هنوزم مثلا چیزی باشه که بگی مثلا من فکر کردم آینده کاری دارم ندارم و اینا، اینجوری فکر نمی کردم. یعنی مثلا میدونستم حالا بمونم و شاید یه کاری مثلا چیز کنم و اینا. آره دیگه، خلاصه این بکدراپ در واقع این تصمیمات من شد که خواستم مثلا برم. حالا برگردیم به عقب. حالا اگه امروز اونجا بودم آیا دوباره به مهاجرت فکر می‌کردم با تجربه‌ای که امروز دارم؟ برای من این جواب دادن به این سوال ساده است و 1000%، حالا اینا میگن 1000%، واقعا 1000% حتما همین کارو میکردم. حالا دلایل من برای این بخوام بگم اینه که خب قبول دارم زندگی اینجا سخته، سختی‌های زیادی هم داره. خب بعد از اینکه میای اینجا، مخصوصا مدلی که حالا نمیدونم همه اینجوریان یا من اینجوریم، ولی فکر می‌کنم خیلی از بچه‌های ایرانی اینجوری بار اومدن که تو خونه پدر مادرشونن، حالا ممکنه کار رو اینا هم بکنن ولی خیلی مسئولیت شدیدی ندارن و هزینه‌های آنچنانی، حالا حداقل الان رو نمیگم ولی مثلا اون موقع هزینه‌ای ندارن اینا، و تا وقتی ازدواج کنن مثلا میمونن و اینا، خیلی اون مسئولیت‌های شدید زندگی رو نمیبینن. اومدن خارج قطعا این چیزو داره که تو یهو مسئول همه چیز زندگیت میشی، از قبضاتو دادن بگیریم تا اجاره خونه‌تو دادن، تا هزینه‌های درمانتو دادن، بیمه کردن خودت، درس خوندن و مثلا کار پیدا کردن، همه اینا یهو روز اولی که تو مهاجرت میکنی مسئولیت خودت میشه. مگه اینکه با کل خانوادت داری چیز میکنی، مهاجرت میکنی که مثلا چه میدونم پدر مادرت مسئولیتشو داشته باشن. این قطعا خب سخته دیگه، مسئولیت زیادی هم هست و آدم اذیت میشه، مخصوصا اگه عادت نداشته باشه به این کارا. این یه چیزه. دومیش اینه که خب داریم یه جا که زبونش حتی اگه بلدم باشی سخته، در زبون مادریت نیست، در نتیجه اون تسلط رو نداری روش. این یه سختی دیگه‌شه. و به جز این بالاخره چه میدونم بازار کارش رو عادت کردن به این چیزاش و اینا هم مثل کشور خودت نخواهد بود. ولی فرقش میدونین چیه؟ فرقش اینه که سخته ها، ولی سختیه که تو توش قدرت انتخاب داری. تو مثلا میتونی رو خودت کار کنی که مسئولیت بیشتر بپذیری و چه میدونم اگه که مثلا یه سطحی از زندگی رو دوست داری، مثلا براش کار رو تلاش کنی یا مثلا سعی کنی پیشرفت کنی تو کارت و اینا. نه اینکه تو ایران هم این نباشه، قطعا اینم هست. منتها تفاوتش اینه که اونجا تصمیم یکی دیگه میتونه زندگی تو از این رو به اون رو کنه. یعنی مثلا حکومت میتونه یه سری تصمیم‌ها بگه که تو هیچ قدرتی توی تاثیرگذاری روش نداری، ولی مثلا درآمدت مشکل پیدا کنه، یا مثلا اگه تو زمینه تجارت و اینا کار میکنی مثلا یه روز نتونی دیگه ادامه بدی. حالا همین کارهای عمرانی و اینا هم میگم دیگه، حالا بالاخره آشنا و کسی داریم که تو ایران کار میکنه هنوز و اینا، ولی مثلا حالا اون موقع زمان ما کارهای بزرگتر زیرساختی رو نمیتونستن شرکت‌های خصوصی انجام بدن. الان که دیگه کارهای پیش پا افتاده سبک، مثلا کارهای کوچیک هم شرکت‌های خصوصی نمیتونن دستشون بگیرن. در نتیجه اصلا موقعیت کاری حداقل تو رشته من، ولی فکر میکنم توی تمام رشته‌ها این مدلیه که قابل مقایسه با اینجا نیست. یعنی مثلا من اینجا تو زمینه کاریم به بالاترین تکنولوژی‌ها دسترسی دارم، به بالاترین فرصت‌های شغلی دسترسی دارم. حالا نمیگم راحته ها، نمیگم که یعنی مثلا بهت اینجا میدن دو دستی که اوکی تو بیا
مثلا رئیس اینجا شد. نه، سخته، بسیار کامپتیتیون، بسیار رقابتیه، زیاد کار میکنن، مثلا حالا جامعه آمریکا، حالا مقایسه نمیکنم با اروپا، شاید یه ذره راحت تر باشه، ولی تو اگه خودت بخوای، اگه حاضر باشی سختی بکشی، و سخته، ولی اگه حاضر باشی بکشی میتونی رشد کنی. و الان خیلی ها رو مثلا من میبینم، یعنی اصلا حالا تو فقط زمینه رشته خودم بگم، همه جا پر ایرانیه، یعنی مثلا میبینم از دانشگاه فقط مثلا تاپ 3 هم نمیاد، همه جا هستن و موفقن و توی زمینه رشتهشون رشد کردن. اینا نمیگم تو ایران نمیتونی باشی، ولی جوری که حداقل از اون موقع که من اومدم اینجا تا الان که نگاه میکنم، احساس میکنم نه تنها زمینه ها راحت تر نشده، بلکه هی سخت‌تر و سخت‌تر و سخت‌تر هم شده. و راستشو بخوای خیلی برای یه آدم جوونی که میخواد تازه شروع کنه یه سری مهارت‌ها یاد بگیره، یه سری اسکیلا بر خودش چیز کنه که بعد تازه زندگیشو بسازه و اینا آردی همه جای دنیا سخت هست. خب تو این شرایط منطقه‌ای و چه میدونم، این که هر روز قرار باشه یه جنگی بشه، یه تکونی بخوره، حتی تو زمان صلحش هم اینقدر هی همه چیز سخت‌تر و سخت‌تر و سخت‌تر شه، واقعا نمیدونم، واقعا دلیلی نمیبینم که، یعنی حالا بعضیا ایدئالگران و احساس میکنن میتونن درست کنن، یا نمیدونم، قضاوت نمیخوام اصلا بکنم، هر کی چویس خودشو داره، ولی من احساس میکنم که به نظر من حداقل تصمیم خیلی سخت نیست تصمیم گرفتن برای رفتن. آره، یعنی با توجه به فقط از نظر کاری بخوام چیز کنم، خیلی موقعیت‌های بهتری اینور هست تا تو ایران، حداقل تو زمینه رشته من عمران. و حالا اینا حالا فقط از نظر چه میدونم اقتصادی و کاری و موقعیت‌های اجتماعی اینا در نظر بگیری، حالا چیزای آزادی اینا رو بذاری کنار، اونا دلیل اصلی من هیچ وقت برای مهاجرت نبوده، هرچند برام مهم بودن ولی دلیل اولم هیچ وقت نبودن. ولی همونم مثلا مثلا من وقتی اینجا میتونم راحت تو خیابون هر جوری که دوست داشته باشم زندگی کنم، اصلا کسی سرش تو کار زندگی کسی دیگه نیست، هر جوری بخوای میتونی باشی، از هر دینی که داری میتونی زندگی تو بکنی، هیچکی، حالا شرایط سیاسی الان یه ذره چیز شده ولی هنوز هم خیلی احترام به آزادی‌های فردی و اجتماعی گذاشته میشه و مثلا برای من این چیزا مهمه و احساس نمی کنم تو ایران اینها رو می داشتم. حالا اگه بخوام راجع به سختیاش بگم، حالا بغلش چیزای تاثیرگذاریش رو روی چیزای خودم هم میگم. یکیش خانواده است و این شاید قسمت سخت ترینش باشه برای مهاجرا، و اینکه خب پدر مادرتو نمیبینی، یه جایی مثل آمریکا که مثلا با ویزاهای غیر تجدید، یعنی مثلا مالتیپل اگه ویزا نداشته باشی تو نمیتونی بری و بیای، هر بار که بری بیرون یه ریسکیه که دوباره بهت ویزا ندن. من شخصا خودم بعد 10 سال سر زده بودم به پدر مادرم و خیلی سخته دیگه، مثلا میری برمیگردی میبینی کلی سنشون رفته بالا، تو پیششون نیستی، اگه اتفاقی بیفته چیزی بشه تو نمیتونی کاری کنی و سخته. خدایش اینو قبول دارن و خیلی ها این شرایطو دارن، ولی مثلا نمیدونم، مثلا فکر میکنی که مثلا یه جا بالاخره اقامتتو میگیری و اینا، بعد مثلا سعی میکنی پدر مادرتو بیاری، خیلی ها این کارو میکنن اینجا.
یا مثلا چه میدونم میری کشورهای اطراف بهشون سر میزنی یا اینا. ولی حالا اینو قبول دارم، این واقعا شاید سخت ترین قسمت مهاجرت باشه و شاید دومین قسمت سختش زبان احساس میکنم، ولی اونو احساس میکنم بعد 1-2 سال تو هر لولی هم باشی درست میشه، یعنی احساس نمیکنم یه سختیه که تا ابد برای آدم ها بمونه. حالا اینکه اگه برگردم به عقب آیا کاری رو متفاوت انجام میدادم یا نه، اگه بخوام بگم آره یه کاری رو متفاوت انجام میدادم و اونم این که شاید زودتر میومدم، شاید لیسانسمو که میگرفتم بعدش اپلای میکردم. احساس میکنم و اینو واقعا به هر کسی که بتونم و با هم مشورت کنه بهش میگم، احساس میکنم که نه اینکه حالا فوق لیسانس گرفتن تو ایران بد باشه، چون احساس میکنم مثلا ایران واقعا از زمینه تئوری و اینا دانشگاهاش خوبن، یعنی واقعا چیز بدی نداره، بیشتر ضعفش تو قسمت ریسرچ و ایناست چون فاندینگ و اینا توش نیست. ولی احساس میکنم اومدن اینجا برای فوق بهتره، چون که تو یه برهه زمانی کوتاه‌تری داری، یعنی یه جای احساس میکنم پی اچ دی یه اینوستمنته و تو یعنی در واقع 4 سال تو میخوای بذاری، حتی هرچند که مجبور نیستی، همیشه میتونی مستر اوت کنی و اینا، ولی باز احساس میکنم آدم لیسانسش که تموم شد بخواد بیاد هم جوان‌تره، یه ذره راحت‌تره براش دیل با شرایط اینجا. تو مستر حالا یه چند تا کورس میگذرونی دیگه، چند تا درس میگذرونی، یه ذره فشار رود کمتره، با زبان راحت‌تر آشنا میشی، با محیط شهری و اینا راحت‌تر آشنا میشی. بعد مثلا اگه خاصی فوق هم بگیری، پی اچ دی هم بگیری میتونی. یه جورایی هم حالا شاید پی اچ دی هم مثلا لازم نباشه برای خیلی کارهای غیر آکادمیک، شاید مثلا فوق لیسانس هم بس باشه برای خیلی کارها و یعنی شاید مثلا خب زمان کمتری مصرف میکنی. مثلا نمیگم من پی اچ دی به درد نخورد، چون یه جورایی زمینه‌ای که الان توش کار میکنم و اینا خیلی مربوطه به زمینه درسی که گذروندم که خیلی نادره معمولا، ولی واقعا دارم ازش سود میبرم. ولی احساس میکنم گاهی وقتا مثلا من اگه بعد از اینکه لیسانس گرفته بودم اومده بودم یه فوق گرفته بودم و مورد محیط کار شده بودم، الان چقدر جلوتر بودم، الان حتما توی چه میدونم لول‌های بالاتر مدیریتی بودم و شاید مثلا جلوتر بودم تو زندگیم، ولی پشیمون نیستم. یعنی فقط شاید مثلا نظرم این باشه که کلا به نظرم آدم‌ها بعد لیسانس برن، راستش بخوای مثلا اگه بتونی، اگه هزینه‌شو بتونی بدی که برای خود لیسانس بیای، اصولاً بهتره. تنها بزرگترین مشکلش اینه که هزینه خیلی بالایی داره، چون اینجا چیز نمیدن که، یعنی دانشگاه‌ها که مجانی نیست و فاند دادن و اینا تو همون مستر به زوره و بیشتر پی اچ دیه. ولی اگه مشکل مالی کسی نداشته باشه و بتونه چیز کنه، بچه هایی که اینجا اومدن با لیسانس، برای لیسانس اومدن، خیلی راحت تر به محیط عادت میکنن. اکثرا زباناشون خیلی قویه چون قاطی میشن با محیط. چون مثلا توی فوق لیسانس مثلا تو چه میدونم 12 تا درس میگذرونی، خیلی نیست که مثلا 2 سال درس میگذرونی، مثلا آدما هم تو لول گریجویت در حال کار و در حال درگیری خیلی با آدما قاطی نمیشه. ولی لیسانس تو مثلا خیلی وقتا فورس میشی که تو کمپس های اینا باشی، تو خوابگاهشون باشی و باشون ارتباط برقرار کنی، خیلی سریعتر با جامعه وقف میشی و راحت تر میتونی چیز کنی. بعدم دیگه تو کار که میری لازم نیست بهشون ثابت کنی که اوکی حالا مدرکت از کشوری که اینا ممکنه نشناسن چیزش چجوریه. برای همین خیلی وقتا بعضیا از من سوال کردن راجع به دانشگاه‌های
ایران و اینکه اینجا چقدر آشنایی دارن با اینکه مثلا چه میدونم یه دانشگاه مثلا سراسری آزاد یا جاهای مختلف اینا واقعا آشنایی ندارن. حالا مثلا ممکنه اگه جای ایرانی یه جا باشه که از اون دانشگاه باشه یا اگه ازش نظر بخوان بدونن، اصولا خیلی براشون تفاوت نداره دانشگاه، چون خیلی نمیشناسن. حالا شاید اون مثلا اول دوم سومی رو یه ذره بدونن، ولی اونم همه جا نه. خیلی بستگی داره به اینکه آدمی رو اطرافشون بشناسن. در نتیجه تو مثلا مثلا یه دانشگاه خیلی معمولی خودشون رو بیشتر میشناسن تا یه جای خارجی. در نتیجه از نظر من بهتره. در آخرم میخوام بگم که حالا شما هم بیاین این زیر ویدیو برام بنویسین نظر خودتون چیه. اگه مهاجرت کردین این جواب این سوالو چجوری میدین؟ یا اگه برمیگشتین نظرتون عوض میشد یا همین تصمیم رو میگرفتین؟ اگر هنوز مهاجرت نکردین میتونین بیاین این زیر سوالاتون رو بنویسین. من سعی میکنم اگه واقعا سوالی دارین که فکر میکنین من میتونم کمکی بهتون بکنم تو تصمیم گیری یا توی حداقل از تجربیاتم گفتم، بیاین این زیر بنویسین. واقعا سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی جواب بدم بهتون. مرسی که ویدیوامو میبینین و تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.